پس از تعطیل اجباری تقریبا یکونی ماه که به خاطر پیشگیری از گسترش کرونا ویروس اعلام شده بود، بیشتر از 10,000 صاحبکار در 10 بازار مال و کالای دوشنبه شروع به کار کرد. صبح 15 ایون فعالیت بازار کاروان دوشنبه زیر تدبیرهای شدید بهداشتی از سر گرفته شده بود. وارد شدن به بازار بدون نقاب و به طور معمولی غیر ممکن است. من امروز از سحر بروقت صاحبکاران خرسند، یعنی که فعالیتشان را آغاز نموده ایستادند. 100% نباشدم قریب 80% صاحبکاران به کار برآمدند. حرارت مزاجیان و صاحبکارانی که وارد داخل میشوند، وارد بازار میشوند، البته حرارت آنها سنجیده میشود. شماره مشتریان در روز اول آغاز کار در بازار کاروان چندان بسیار و به طور معمولی نبود، اما تاجران در دکانها را باز کرده منتظر خریداران بودند. اكو مثل هر وقته سرودن نیستن. مقصد بسیاری آدم‌ها آگاهی ندارند که بازار باز شدگی است. از همین سبب تاجران میگویند در زمان تعطیل اجباری بازارها در زمینه کرونا ویروس با هر اصول تجارتشان را پیش می‌بردند تا حداقل در پیشبرد روزگار در نمانند. تجارت پر باید مالش گردش دهد، حسابی که گردش مثلا نبود، نه که ما البته این مال‌ها رو در پیش خانه ها گفتیم، چنین گفتیم با ساحه اجتماعی ها مثلا سودا کردیم. حالا اکنون که بازار گشوده شده البته این مشکل ها برطرف میشه. برخی از صاحبکاران بدون آوردن نام به آزادی شکایت کردند که در بازار ورزاب دوشنبه از صاحبکاران در مدت یکونی ماه کرانتین که فعال نبودند حق اجاره طلب دارند، اما این ادعا را هم صاحبکاران و هم مأموریت بازار رد کردند. ما عادی کردیم اونجا طلب نکردن. امروز کار برامون ما هیچ کس ندیدیم. اونها از مبلغ ارنده آزادن اجاره و مهلت اینه 15 روزی که سپری میگره ایشام آزادن. در برخی بازارها تاجران مال و کالا که یکونی ماه فعال نبودند بر اضافه آزاد شدن از پرداخت پتنت از سوی مأموریت بازارها نیز سبوکی دریافت کردند. مقصد حق محافظا را نگرفتن، ارنده ها از نالاگاه از همه مقصد برای ما خیلی مثال یاردم کردن، سبوکی آوردن. همچنین در برابر صاحبکاران بازارهای مال و کالا 123 سرتراشخانه و 173 کاشانه حسن نیز پس از تعطیل و یا کرانتین یکونی ماه در شهر دوشنبه دوباره به کار آغاز کردند. 1020 کارمند سرتراشخانه و کاشانه های حسن در شهر دوشنبه را نیز بحران کرونا ویروس طول یکونی ماه اجباراً خانه‌نشین کرده بود.